سلام، وقت شما بخیر. به مجموعه خبری امروز از اداره تحقیقاتی و نشراتی روج خوش آمدید. در آغاز سرخط خبرها: بهره برداری از تعمیر جدید اداره ریاست فواید ولایت زابل به ارزش 18 میلیون و 300 هزار افغانی. جلوگیری از نکاح یک دختر 8 ساله با مرد 60 ساله در ولسوالی شینوار ولایت ننگرهار. و توزیع بسته های کمکی برای 1000 خانواده در کاپیسا و پنجشیر. امروز چهارشنبه 29 ماه دلو سال 1404 خورشیدی در ادامه مشروع خبرها. محمد اشرف حقشناس سخنگوی وزارت فواید عامه میگوید که کار ساخت تعمیر جدید اداره ریاست فواید عامه ولایت زابل به ارزش 18 میلیون و 300 هزار افغانی تکمیل و به بهره برداری سپرده شد. به گفته وی این تعمیر در مساحت یک جریب زمین و در 3 طبقه با 18 اتاق ساخته شده و از تمام امکانات مهم و ضروری اداری برخوردار می باشد. دفتر رسانه‌ای مقام ولایت ننگرهار میگوید که محتسبین ریاست امر بالمعروف نهی عن المنکر و سماع شکایات از نکاح یک دختر 8 ساله با مرد 60 ساله در ولسوالی شینوارین ولایت جلوگیری کردند. در خبرنامه این دفتر آمده که پدر دختر مذکور معتاد به مواد مخدر بوده و قصد داشته دخترش را در بدل دریافت پول به نکاح آن مرد درآورد. دشمنی 47 ساله میان دو خانواده در ولسوالی نکه ولایت پکتیکا با میانجیگری مسئولان محلی، علمای دینی و بزرگان قومی پایان یافت. وزارت امور داخله میگوید که این دشمنی در پی جان باختن عضو یکی از خانواده ها بر اثر یک حادثه به میان آمده بود. و در اخیر جمعیت هلال افغانی به 1000 خانواده نیازمند و عودت کننده در ولایت‌های پنجشیر و کاپیسا شامل 500 خانواده در هر ولایت کمک‌های زمستانی توزیع کرد. این نهاد میگوید که به هر خانواده 3 بسته شامل لباس‌های زمستانی و دیگر وسایل ضروری توزیع شده است. جهان سپاس از توجه و همراهیتان. برای تازه‌ترین‌های افغانستان، منطقه و جهان سری بزنید به صفحات اجتماعی ما در تلگرام، واتساپ و اکس.